خوش آمدید به یکی از درس‌های جدید در بخش MySQL. میایم درس ما را آغاز میکنیم. خب میایم کانسترنت دیگه ما رو میخوانیم که کانسترنت چی هست؟ کانسترنت دیفالت هست. کانسترنت دیفالت چی هست؟ که اگر از طرف دیتابیس کدام ولیوی به کالم ما اضافه داده نشه، او اتوماتیکلی امو دیفالت ولیو رو به خود میگیره. مثلا چی رقم میایم اینجا مثلا یک تیبل کرییت میکنم، تیبل به نام یوزرز و اینجا برش میتیم که آیدی داره که not null هست، not null و اینجا میگیم که primary key هم هست، درست؟ not null و اینجا باید بگیم که اینتیجر هست، درست؟ میتونم که اینجا primary key هم در یک لاین برش نوشته کنم که آیدی ما primary key هم هست و اینجا میتونم برش بگیم name var4 و اینجا میگیم که set character، درست؟ و اینجا مثلا داریم میگیم که ای از city، درست؟ city از var4 و اینجا برش میگیم که set character است، درست؟ اینالی میتونم برش بگیم که ای دیفالت ازی در یک لاین میتونم این کار بگیم که دیفالت ازی هست مثلا کابل، درست؟ مستقیم میگیم که اینجا دیفالت ازی که از کابل هست. اگر من بیایم ایره رن کنم و اینجا بیایم در قسمت یوزرز ما که تیبل ما کرییت شده، اگر اینجا بیایم در انسرت و اینجا ببینین ما اینجا خان نوشته میکنم، خودش اتوماتیکلی بخش سیتی خودش اتوماتیکلی چی گرفته؟ کابل اتومات خودش سلکت گرفته و اینو که اکزیکیوت کنم ببینین کابل آمد. اگر باز در انسرت ببینین اتومات خودش چی کرده؟ کابل اتومات بای دیفالت گرفته. اگر در قسمت استراکچر ببینین آیدی ما پرایمری کی داره و سیتی را اینجا ببینید دیفالت اینجا نوشته از کابل. اگر بیایم اینجا چینج کنم ببینین اینجا که است قسمت دیفالت، شما میتونید دیفالت نام باشه از طریق اینترفیس، میتونید دیفالت هاز باز اینجا ولیو را نوشته کنید و یا هم میتونید که نالش بگیرید که ای خالی هم میتونه باشه، یک نفر میتونه خالی هم میره چیز کنه، اما اینجا دیفالت هاز دیفالت اینجا ولیو میشه که از طریق اینترفیس است که اگر شما از طریق اینترفیس میخواین دیفالت رو چیز کنین این رقم میتونید که انجام بدین. و کرنت تایپ استم چی است که اینمی هر وقتی که دیتا کرییت شد امی تاریخی که و ساعتی که امی فعلا دیتا کرییت شد رو اتوماتیکلی خودت فیل کنه، یعنی خود دیتابیس هم تاریخ خدمی کالم براتون اضافه میکنه و از دیفالت اینی هست که یک کانسترنت بود که شما میتونید از دیفالت اضافه کنین کانسترنت. خب اگر ما بخوایم میره ریموو کنم میگم که چگونه میتونیم که ایره ریموو کنیم، میگم که alter بعد از اون میگم که table، بعد از اون table users و اینجا میگم که alter باز alter برش میگم که city را چیکو drop کو default شه. از این طرف شما میتونید که default خود city را چی کنین drop کنید و اینجا اکزیکیوت میکنیم، اکزیکیوت شد ولی ببینین اگر ما بریم در قسمت انزر کابل درش نیست. پس اگر میخوایم که اضافه کنم نوشته میکنم که alter table بعد از اون میگیم که table users alter بعد از اون نام کالم، در کدام کالم؟ مثلا کالم city میخوایم set کنم default و نامش مثلا میمونم که کابل. حالا میتونیم چی کنیم که دوباره ستش کنیم. اگر حالا باز انتر ببینین automatically city has a default با خود users اضافه شده. ای از constraint default و یک constraint دیگه هم داریم که بسیار زیاد مهم هست، او از auto increment. ما بیشتر از auto increment به خاطر آیدی استفاده میکنیم که هر وقت به خاطر که ما آیدی رو وقتی که پرایمری کی میکنیم خوب است که براش auto increment هم بدیم. ما میام اینمی تیبل خود پس دراپ میکنم، میگم دراپ کو، میام در دیتابیس ما و اینجا میگم که یاز اینجا میام از کیوری نمیکنیم اینجا دراپش میکنیم، دراپ یس دراپ شد و میام در SQL پس کرییت میکنم، میام کرییت کو تیبل یوزرز، درست؟ تیبل یوزرز کرییت کو. حالا میام که یک تیبل کرییت میکنیم، میگم آیدی داشته باشه، اینتیجر باشه و پرایمری کی باشه، پرایمری کی و not null باشه،
درست است. not null. این حال چطوری برش گفتم میتونیم که auto increment هم باشه. نوشته میکنیم که auto increment. این اتوماتیکلی auto increment هم باشه، یعنی یک دفعه دیتا داشت اضافه شد یک شو، بعد از دو میشه دو بگیره، سوم بگیره، چهارم بگیره، یا میتونه یکی اضافه شده بتونه. ما برش دیگه چی میتونم نیم میگم var4 هست و میگم که 100 کرکتر در خود ذخیره میکنه. و دیگه چی هست؟ مثلا last name هست، last name یا city رو میگیریم city و اینجا میگیم که var4 و اینجا هم نوشته میکنیم که 200 کرکتر. خب این تیبل ما کرییت کردم و میتونم به city default هم بگیرم که نوشته کنم که defaultش مثلا باشه کابل. درست. حالا میریم اکزیکیوت میکنیم. ببینین تیبل ما آمد. میام در قسمت insert و اینجا هیچ آیدی برش نمیتونم، آیدی رو خالی میمانم. اینجا میگم که احمد است، احمد، هیچ آیدی ندادیم، خالی آیدی و سیتی هم خودش با دیفالت کابل گرفته. insert میکنم، بیاین ببینین احمد آیدی یک خودش اتومات گرفته. باز میایم مثلا نوشته میکنم خان، هیچ آیدی برش نمیتونم، ببینین خان اتوماتیکلی آیدی دو گرفته. این از کانسترینت auto increment که ما برش میتونیم که auto increment کانسترینت برش اپلای کنیم. خب یک چیز دیگه که داریم که مثلا اگر اینجا آیدی ها زیاد شده و ما مثلا میخوایم از یک آیدی دیگه شروع کنیم، مثلا دیگه را دیگه برش دیگه ریکارد اضافه کنیم 3 میشه، ما نمیخوایم که از 3 شوه، ما میخوایم auto increment بالا ببرم که میگم مستقیم از یک عدد دیگه شروع شوه. به اون خاطر ما میتونم بگیم که alter، میگم alter table بعد از او users و اینجا میگم که auto incrementش مستقیم شروع کو از مثلا از 200 شروع کن. حالا اگر اینجا اکزیکیوت کنیم، اگر ما حالا بیایم دیتا رو، حالا ببینید اینجا آیدی 2 است. اگر حالا بیایم اینجا من دیتا رو اضافه کنم و آیدی برش نتونم، مثلا میگم که جان و اینجا ببینین 200 شد و اگر باز اضافه کنیم یکی دیگه 201 میشه، مثلا فانوس. اوکی ببینین 201، یعنی ما میتونیم که آیدی رو بگیم که از کدام آیدی شروع شود. دیگه ای بود از بخش auto increment در پد MySQL Constraints.